ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. گفتار پیشین را از آن آغاز کردیم که گردیه به برادرش گردوی نامه نوشته از حال خویش آگاهش نمود و گفت که در ساحل آموی انتظار پاسخ خواهد بود. در این میان خسرو پرویز عاقبت یکی از قاتلان پدرش بیندوی را با 100 آزار هلاک کرد. برادر بیندوی گستهم با لشکرش ضد خسرو روان شد و در راه با سپاه گردیه واخورد. گردیه را بزنی گرفت و لشکر و زور خویش را افزونتر کرد. خسرو پرویز با گردوی چاره اندیشیدند تا از گستهم خلاص شوند. به گردیه نامه نوشتند که اگر او را کشد و به درگاه بیاید، هم از سپاه گستهم را خواهند بخشید. گردیه چنین کرد و به بارگاه آمده قرین خسرو شد. در پایان آن گفتار شنیدیم که شاه خسرو مردی زشت و ناتندرستی را حاکم ری کرده آن شهر آباد را به ویرانه تبدیل داد. امروز ادامه آن داستان را بشنوید. گوینده ها صباحت قاسم، نظر یزدانی، حاجی اسماعیل پیر محمدزاده، گلرخسار صفی، عبدالرشید خوجمقلوف و کمینه. بازی ساختن گردیه پیش خسرو و بخشیدن خسرو رای را به او. چونین تا بیامد مهی فرودین، بیاراست گلبرگ روی زمین. سریشکی سری ابر چون ژاله گشت، همه کوه و هامون پر از لاله گشت. همه راه‌ها شد چو پشتی پلنگ، زمین همچو دیبای رومی برنگ. بزرگان به بازی به باغ آمدند، همان میش و آهو براغ آمدند. چو خسرو گشاده دری باغ دید، همه چشمه باغ پرماغ دید. بفرمود تا بردمیدند بوق، بیاورد پس تشت‌های خلوق. نشستند و بر سبزه می خواستند، به شادی زبان را بیاراستند. بیاورد پس گردیه گربکی، که پیدا نبود گربه از کودکی. بر اسب نشانده ستامه بزر، بزر اندرون چند گونه گوهر. فرو هیشته از گوش او گوشوار،
بناخون بر از لاله کرده نگاه. بدیده چو قارو بروخ چون بهار، چو می خورده چشم او پرخمار. همی تاخت چون کودک گرد باغ، فرو هشته از اسب زرین چناغ. لبی شاه ایران پر از خنده گشت، همه مهتران خنده را بنده گشت. ابا گردیه گفت کز آرزوی، چه خواهی بگو ای زنی نیک خوی. زنی چارگر بود پیشش نماز، چنین گفت که شاهی گردن فراز. به من بخش رای را خرد یاد کن، دلی غمگینان از غم آزاد کن. زی رای مردکی شوم را باز خوان، ورا مردی بدکیشی بدساز خوان. همی گربه از خانه بیرون کند، یکایک همه ناودان برکند. بخندید خسرو ز گفتار زن، بدو گفت که شوخی لشکر شکن. به تو دادم آن شهر و آن روستا، تو بفریست اکنون یکی پارسا. ز ری باز خواند آن بداندیش را، چو آهرمن آن زشتی بدکیش را. همی هر زمانش فزون بود بخت، از آن تاجور خسروانی درخت. بخش کردن خسرو پادشاهی خود و لشکر فرستادن به مرزهای ایران. و آن پس چو گسترده شد دست شاه، سراسر جهان شد ورا نیک خواه. همه تاجدارانش کهتر شدند، همه کهتران زو توانگر شدند. گزین کرد از ایران 48,000 جهان دیده و گرد و جنگی سوار. دری گنج های کهن برکشاد، که بنهاد پیروز و فرخ قباد. جهان را ببخشید بر 4 بحر، یکایک همه نامزد کرد شهر. از آن نامداران 12,000 سواران هوشیار و خنجرگزار. فرستاد خسرو سوی مرز روم، نگهباد آن فرخ آباد بوم. بدان تا ز روم اندر ایران سپاه، نیاید که کشور شود زو تباه. مگر هر کسی بس کند مرز خویش، بداند سری مایه و ارز خویش. هم از نامداران 12,000 همه جنگجوی از دری کارزار. بدان تا سوی زابلستان شوند، به بومی سیه از گلستان شوند. بدیشان چنین گفت کان کو ز راه، بگردد ندارد زبان را نگاه. به چربی مرو را براه آورید، کز این بگذرد بند و چاه آورید. به هر سو فرستید کارآگهان، بدان تا نماند سخن در نهان. طلایه بباید بروز و شبان، مخسبید در خیمه بی پاسبان. ز لشکر 12,000 دیگر، دلاور بزرگان پرخاشخور. بخواند و بسی پندها دادشان، به راه الانان فرستادشان. بدیشان سپرد آن دری باختر، بدان تا نباشد ز دشمن گذر. بدان سرکشان گفت بیدار بید، همه در پناه جهاندار بید. 12,000 دیگر برگزید،
ز مردان جنگی چنان چون سزید. به سوی خراسان فرستادشان، بس پند و اندرزها دادشان. که از مرز هیتال تا مرز چین، نباید که کس پی نهد بر زمین. مگر باگهی و به فرمان ما، روان بسته دارد به پیمان ما. به هر کشور گنج آگنده هست، که کس را نباید شدن دور دست. چو باید بخواهید و خرم شوید، خردمند باشید و بیغم شوید. در گنج بگشاد و چندان درم، که بودی برو بر ز هرمز رحم. بیاورد و گریان به درویش داد، چو درویش پوشیده بود بیش داد. از آن کس که او یار بندوی بود، به نزدیک گستهم و زنگوی بود. که بودند یازان به خونی پدر، ز تنهای ایشان جدا کرد سر. چو از کین و نفرین بپرداخت شاه، به دانش یکی دیگر آورد راه. از آن پس شب و روز گردنده دهر، نشست و ببخشید بر 4 بحر. از آن 4 یک بحر موبد نهاد، که دارد سخنهای نیکو بیاد. ز کار سپاه و ز کار جهان، بگفتی به شاه آشکار و نهان. چو در پادشاهی بدیدی شکست، ز لشکر گر از مردمی زیر دست. سبک دامنی داد برتافتی، گذشته بجستی و دریافتی. دگر جز به شادی و رامشگران، نشستن به آرام با مهتران. ندیدی نه اندیشه کردی ز بد، چنان کز ره نامداران سزد. سوم بهره گاهی نیایش بودی، جهان آفرین را ستایش بودی. چهارم شماری سپهری بلند، همه برگرفتی چی و چون و چند. ستاره شمر پیش او بر به پای، چو بودی به دانش ورا رهنمای. وز آن بهره نیم شبی دیریاز، نشستی به می با بتان طراز. همان نیز 1 ماه بر 4 بحر، ببخشی تا شاد باشد ز دهر. یکی بهر میدان و چوگان و تیر، یکی نامور پیش او یادگیر. دیگر بهره زو دشت و کوه و شکار، که از آن تازه گشتی ورا روزگار. هر آنگه که گشتی ز نخچیر باز، برخشنده روز و شبی دیریاز. هر آن کس که بودی ورا دستگاه، ببستی به شهر اندر آذین براه. دیگر بحر شطرنج بودی و نرد، سخن گفتن از روزگاری نبرد. 3 دیگر هر آن کس که داننده بود، نویسنده و چیز خواننده بود. به نوبت ورا پیش بنشاندی، سخنهای دیرینه برخواندی. چهارم فرستادگان را ز راه، همه خواندندی به نزدیک شاه. نبشتی همه پاسخی نامه باز، بدادی بدان مردی گردن فراز. فرستاده با خلعت و کام خویش، ز در بازگشتی به آرام خویش. همان روز منشور هر کشوری، نبشتی سپردی به هر مهتری. چو بودی سری سال نو فرودین، که رخشان شدی در دل از حور دین. نهادی یکی گنج خسرو نهان، که نشناختی کهتری در جهان.
زادن شیرویه پسر خسرو به فال بد. چو بر پادشاهی شد 5 سال، به گیتی سراسر نبودش حمال. 6 سال از این دخت قیصر چو ماه، یکی کودک آمد همانند شاه. نبود آن زمان رسم بانگی نماز، به گوش چنان پروریده بناز. یکی نام گفتی مرو را پدر، نهانی دیگر آشکارا دیگر. نهانی بگفتی به گوش اندرون، همی خواندی آشکار از برون. به گوش اندرش نام گفتا قباد، همی خواند شیروی فرخ نژاد. چو شب کودک آمد گذشته 3 پاس، بیامد بری کودک اخترشناس. برو آفرین کرد اختر پژوه، برش ایستادند یک سر گروه. از اخترشناسان بپرسید شاه، که هر کس که کرد اندر اختر نگاه. چی دیدند و فرجام این کار چیست؟ زیزیش اختری این جهاندار چیست؟ چونین داد پاسخ ستاره شمر، که بر چرخ گردان نیابی گذر. از این کودک آشوب گیرد زمین، نخواند سپاهش برو آفرین. هم از راه یزدان بگردد بنیز، از این بیشتر چون سرایم چیز. دل شاه غمگین شد از کارشان، و از آن ناسزاوار گفتارشان. نهاده برام بسته بر مهر شاه، که به زین کنید این سخن را نگاه. نگر تا نگردد زبانتان برین، به پیش بزرگان ایران زمین. همی داشت آن اختری بد نگاه، نهاده برام بسته بر مهر شاه. پراندیشه شد زین سخن شهریار، بدان 7 کس را ندادند بار. زنخچیر رو از می به یک سو کشید، بدان چند گه روی او کس ندید. همه مهتران پیش موبد شدند، ز هر گونه داستانها زدند. بدان تا چی شد نامور شاه را، که بربست بر کهتران راه را. چو بشنید موبد بشد نزد شاه، بدو داد یک سر پیام سپاه. چونین داد پاسخ ورا شهریار، که من تنگ دل گشتم از روزگار. ز گفتار این مرد اخترشناس، ز گردون گردان شدم با هراس. به گنجور فرمود کان پرنیان، بیاور یکی رقعه اندر میان. بیاورد گنجور موبد بدید، دلش تنگ شد خاموشی برگزید. از آن پس بدو گفت یزدان بس است، که او بهتر از دانش هر کس است. از ایدون که ناچار گردان سپهر، دگرگون نماید بجویند چه. به تیمار کی باز گردد ز بد، چونین گفتن از دانشی کی سزد. ز گفتار ایشان مکن هیچ یاد، جز از شادمانیت هرگز مباد. جهان آفرین پشت یار تو باد، سری اخترن در کنار تو باد. چنان چون بکارد فلک بدرویم، بدو کام و ناکام ما بگرویم. بباید بودن چون بدارد سپهر، گه کین و پرخاش و گه داد و مهر. از او کالبد را سود و زیان،
چو دانا بود زو نترسد روان. ز موبد چو بشنید خسرو سخن، بخندید و کار نو افگند بن. دبیری پسندیده را خواند پیش، سخن گفت با او ز اندازه بیش. نامه نوشتن خسرو به قیصر و پاسخ قیصر و خواستن او دار مسیح. به قیصر یکی نامه فرمود شاه، که برنه سزاوار شاهی کلاه. که مریم پسر زاد مهوش یکی، که هر کس ندیدی چنو کودکی. نشاید مگر دانش و بخت را، وگر در هنر بخشش و تخت را. چو من شاد مانم تو شادان بزی، که شادی و گردن کشی را سزی. چو آن نامه نزدیک قیصر رسید، نگه کرد و توقیع پرویز دید. بفرمود تا گاودون بر درش، زدند و پر از بانگ شد کشورش. و بستند آذین و بیراه و راه، بر آواز شیروی پیروز شاه. برآمد هم آواز رامشگران، هم از شهر روم از کران تا کران. به درگاه بردند چند صلیب، نسیم گلان آمد و بوی طیب. به یک هفته زین گونه با رود و می، ببودند شادان ز شیروی کی. به هشتم بفرمود تا کاروان، بیامد به درگاه با ساروان. 100 اشتر به گنج درم بار کرد، چو 50 دیگر بار دینار کرد. ز دیبای زربفت رومی 200، که گفتی ز زر جامه را تار نیست. 40 خوان زرینی پای بسد، چنان که زر شهریاری سزد. همان چند زرین و سیمین دده، به گوهر برو چشمشان آزده. به مریم فرستاد چندی گوهر، یکی پر طاووس کرده به زر. چی از جامه نرم و رومی حریر، ز دور و زبرجد یکی آبگیر. همان باژ کشور که بود 4 بار، ز دینار رومی هزاران هزار. فرستاد با مرد رومی 40، کجا هر 40 بود بیدار دل. گوی پیش رو نام او خانگی، که همتا نبودش به فرزانگی. همی شد بر این گونه با ساروان، شتروار دینار 10 کاروان. چو آگاهی آمد به پیروز شاه، که پیغمبر شاه آمد ز راه. به فرخ بفرمود تا برنشست، یکی مرزبان بود خسرو پرست. که سالار او بود بر نیم روز، گرانمایه گرد لشکر فروز. برفتند با او سواران شاه، به سر برنهادند زرین کلاه. چو از دور دید آن سپه خانگی، و پیش اندر آمد و بیگانگی. چنین تا به نزدیک شاه آمدند، بدان نامور بارگاه آمدند. چو دیدند زیبا رخ شاه را، بر آن گونه آراسته گاه را. نهادند همواره سر بر زمین، بر او بر همه خواندند آفرین. بمالید پس خانگی رخ به خاک، همه گفت که داور داد و پاک. ز پیروزگر آفرین بر تو باد، مبادی همیشه مگر شاه و شاه. بزرگانش از جای برخاستند، و نزدیک شهر جایش آراستند. چنین گفت پس شاه را خانگی،
که چون تو کی باشد به فرزانگی، ز خورشید بر چرخ تابنده تر، ز جانی سخنگوی پاینده تر. مبادا جهان بی چنین شهریار، برومند بادا ورا روزگار. مبیناد کس روز به کام تو، نبشته به خورشید بر نام تو. جهان بی سر و افسر تو مباد، برو بوم بی لشکر تو مباد. ز قیصر درود و ز ما آفرین، بر این نامور شهریار زمین. کسی کو بر این سایه شاه شاد، نباشد ورا روشنایی مباد. ابا هدیه و باج روم آمدیم، بدین نام بردار بوم آمدیم. برفتیم با فیلسوفان به هم، بدان تا نباشد کس از ما دژم. ز قیصر پذیرد مگر باج و چیز، که با باج و چیز آفرین است نیز. بخندید از آن پرهنر مرد شاه، نهادند زیرش یکی زیرگاه. فرستاد پس چیزها سوی گنج، بدو گفت چندین نبایست رنج. هم از بهر مریم نثاری که بود، سوی او فرستاد آنگاه زود. به خراد برزین چنین گفت شاه، که آن نامه برخوان به پیش سپاه. به عنوان نگه کرد مردی دبیر، که گوینده بود او و هم یادگیر. چنین گفت که این نامه نزدی مه است، سرافراز پرویز یزدان پرست. جهانداری بیدار پدرام شهر، که یزدانش تاج و خرد داد بهر. جهاندار فرزندی هرمزد شاه، که زیبای تاج است و زیبای گاه. ز قیصر پدر مادری شیر نام، که پاینده بادا برو نام و کام. ابا فر و با بر و فیروز باد، همه روزگارانش نوروز باد. به ایران و نیران برش دست رس، به شاهی مباداش انباز کس. همیشه به دل شاد و روشن روان، همیشه خرد پیر و دولت جوان. گران مایه شاهی کیومر رسی، همان پوری هوشنگی تحمر رسی. پدر بر پدر بر، پسر بر پسر، مبادا که این گوهر آید بسر. بر این پاک یزدان کند آفرین، بزرگان ملک و بزرگان دین. نه چون تو سوار و نه چون تو بهار، نه چون تو به ایوان چینی نگار. همه مردمی و همه راستی، مبیناد جانت دری کاستی. به ایران و نیران و هندوستان، همان ترک و تاروم و جادوستان. تو را داد یزدان به پاکی نژاد، کسی چون تو از پاک مادر نزاد. فریدون چو ایران به ایرج سپرد، ز روم و ز چین نامی شاهی ببرد. برو آفرین کرد روزی نخست، دلش را ز کژی و تاری بشست. همه بی نیازی و نیک اختری، بزرگی و مردی و افسونگری. تو گویی که یزدان شما را سپرد، وزین دیگران نامی مردی ببرد. هنر پرور و راد و بخشنده گنج، از این تخمه هرگیز نبود کس برنج.
نهادند بر دشمنان باژ و ساو، بداندیششان بارکش همچو گاو. به هنگام کسرای نوشین روان، که بادا همیشه روانش جوان. که چون او یکی شاه اندر جهان، نبود و نباشد ز تخمی مهان. که از ژرف دریا برآورد پی، بران گونه دیوار بیدار کی. ز ترکان همه بیشه نارون، برستند و بیرنج گشت انجمن. ز دشمن برستند چندان جهان، برو آفرین از کهان و مهان. ز تازی و هندی و ایرانیان، ببستند پیشش کمر بر میان. ز دریای چین تا به شهری خزر، از ارمنیه تا دری باختر. ز هیتال و ترک و سمرقند و چاج، بزرگانی با فر و اورنگ و تاج. همه کهترانی شما بودند، بران بندگی بر گوا بودند. که شاهان ز تخمی فریدون بودند، دیگر یک سر از داد بیرون بودند. بدین خویشی اکنون که من کردم، بزرگی بدانیش برآوردم. بدان گونه شادم که تشنه به آب، و یا سبزه‌ای تیره از آفتاب. جهانداری بیدار فرخ کناد، مرا اندرین زود پاسخ کناد. یکی آرزو خواهم از شهریار، کیان آرزو نزد او هست خوار. که داری مسیحا به گنجی شماست، چو بینید دانید گفتاری راست. برآمد بران سالیانی دراز، سزدگر فرستد به ما شاه باز. بدین آرزو شهریاری جهان، ببخشاید از ما کهان و مهان. به گیتی برو برکنند آفرین، که بی او مبادا زمان و زمین. بدین من ز خسرو پذیرم سپاس، نیایش کنم روز و هر شب سپاس. همه هدیه و ساو و باژی که من فرستم به نزدیکیان انجمن. پذیرم سپاس بدان، مبیناد چشم تو روی بدان. شود فرخان جشن و آیین ما، درخشان شود در جهان دین ما. همین روزه پاک یکشنبدی، ز هر در پرستیدن ایزدی. بران سوگواران بمالند روی، برو بر فراوان بسوزند بوی. شود آن زمان بر دل ما درست، که از کینه دلها بخواهید شست. که بود از گهی آفریدون فراز، ابا سلم و تور اندر آمد براز. شود کشور آسوده از تاختن، به هر گونه کینه ها ساختن. زن و کودکی رومیان بردند، دلی ما ز هر گونه آزردند. بدین خویشی ما جهان رام گشت، همه کاری بیهوده پدرام گشت. درودی جهان آفرین بر تو باد،
همه آفرینی زمین بر تو باد. چو آن نامه قیصر آمد ببون، جهاندار بشنید چندین سخون. از آن نامه شد شاه خرم نهان، برو تازه شد روزگاری مهان. بسی آفرین خواند بر خانگی، بدو گفت بس کن ز بیگانگی. گرانمایه را جایگه ساختند، دو ایوان خرم بپرداختند. ببردند چیزی که بایست برد، به نزدیک آن مردی بیدار و گرد. بیامد بدید آن گزین جایگاه، وزان پس همی بود نزدیک شاه. به خوان و نبید و شکار و نشست، همی بود با شاه یزدان پرست. بدین گونه یک ماه نزدیک شاه، ببودند شادان دل و نیک خواه. پاسخ نامه قیصر از خسرو پرویز. چو یک ماه شد نامه پاسخ نوشت، سخنهای با مغز و فرخ نوشت. سری نامه گفت آفرینی مهان، بران باد کو پاک دارد نهان. بد و نیک بیند ز یزدان پاک، وزو دارد اندر جهان ترس و باک. کند آفرین بر خداوند مهر، کزین گونه بر پای دارد سپهر. نخست آن که کردی ستایش مرا، به نامه نمودی نیایش مرا. بدانستم و شاد گشتم بران، سخن گفتنی تاجور بخردان. پذیرفتم این نامور گنج تو، نخواهم که چندان بود رنج تو. ازیرا جهاندار یزدان پاک، برآورده بوم تو را بر سیماک. ز هند و ز سقلاب و چین و خزر، چنین ارجمند آمدان بوم و بر. چی مردی چی دانش چی پرهیز و دین، ز یزدان شما را رسید آفرین. چو کار آمدم پیش یار آمدی، به هر دانش غمگسار آمدی. چنین شاد بودم ز پیوند تو، بدین پرهنر پاک فرزند تو. که مهتر نباشد ز فرزند خویش، ز بوم و بر و پاک پیوند خویش. همه مهتران روی برگاشتند، مرا در جهان خوار بگذاشتند. تو تنها به جای پدر بودیم، همان از پدر بیشتر بودیم. همان همچنان دارم اکنون که شاه، پدر بیند آزاده و نیک خواه. اگر هرچی گفتی ز شیروی من، از آن پاکتن پشت و نیروی من. بدانستم و آفرین خواندم، بران دین تو را پاک دین خواندم. دیگر هرچی گفتی ز پاکیزه دین، ز یکشنبدی روزه و آفرین. همه خواند بر ما یکایک دبیر، سخنهای شایسته و دلپذیر. به ما بر ز دین کهن ننگ نیست، به گیتی به از دین هوشنگ نیست. همه داد و نیکی و شرم است و مهر، نگه کردن اندر شمار سپهر. به هستی یزدان نیوشاترم، همیشه سوی داد کوشاترم. ندانیمش انباز و پیوند و جفت، نگردد نهان و نخواهد نهفت. در اندیشه دل نگنجد خدای، به هستی همو باشدت رهنمای.
دیگر کدزیدار مسیحا سخن به یاد آمد از روزگار کهن. هر آن دین که باشد به خوبی به پای، بر آن دین باشد خرد رهنمای. کسی را که باشد همه سوگوار، که کردند پیغمبرش را بدار. که گوید که فرزند یزدان بودوی، بر آن دار بر کشته خندان شدوی. چو فرزند بود رفت سوی پدر، تو اندوه آن چوب پوده مخور. ز قیصر چو بیهوده آید سخن، بخندد بر آن کار مردی کهن. همان دار عیسی نه ارزد به رنج، که شاهان نهادند آن را به گنج. از ایران چو چوب فرستم بر روم، بخندد بر ما همه مرز و بوم. به موبد نماید که ترسا شدم، که از بحر مریم سکوبا شدم. دیگر آرزو هرچی آید بخواه، شما را سوی ما کشاده است راه. پسندیدمان هدیه های تو نیز، کجا رنج بردی ز هر گونه چیز. به شیروی بخشیدم این برده رنج، پیافکندم او را یک تازه گنج. ز روم و ز ایران پراندیشم، شبی تیره اندیشه شد پیشم. بترسم که شیروی گردد بلند، رساند بر روم و بر ایران گزند. نخست اندر آمد ز سلم بزرگ، ز اسکندر کینور پیرگرگ. ز کینی نوایین و کینی کهن، مگر در جهان تازه گردد سخن. سخنها که بشنیدی از دخترت، چنان دان که او تازه کرد افسرت. بدینی مسیحا بکوشد همه، سخنهای ما کم نیوشد همه. به آرام شاد است و پیروز بخت، بدین خسروایین نوایین درخت. همیشه جهاندار یاری تو باد، سری اختر اندر کناری تو باد. فرستاد 300 شتروار بار، از ایران بری قیصری نامدار. یکی خلعت افکند بر خانگی، فزونتر ز خویشی و بیگانگی. همان جامه تخت و اسپ و ستام، ز پوشیدنی ها که بردند نام. چنین هم شتروارها بار کرد، از آن یک شتروار دینار کرد. ببخشید بر فیلسوفان درم، ز دینار و هر گونه بیش و کم. برفتند شادان از این مرز و بوم، به نزدیک قیصر ز ایران بر روم. همه مهتران خواندند آفرین، بر آن پرهنر شهریار زمین. کنون داستان کهن نو کنم، سخنهای شیرین و خسرو کنم. شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، منظم آواز معرفت خالق، صدا بردار برنای نظام. شاد و پیروز باشید.